This meeting is being live streamed. We've got it. So hello people, if you can see us, that's fantastic. We're trying to figure out how to reach you, but not having much luck. So hopefully this is working. Yeah, we're live now, Kate. Yay! Okay. So hello everybody. My name is Kate Jackson. I'm a registered migration agent and my MARA number is 1281909. Assalamu alaikum. Namens my Kate Jackson asta. Wekil Mehاجرتی هستم. شماره من از ما 12819 است. سلام و درود به همه. نام جاوید هستم. من همکاری خانم کل هستم. من به حیث ترجمان پروفشنال افای وظیفه نمیکنم بلکه ما و کت همکار هستیم. So apologies for not posting this earlier. We had difficulties getting the video onto our Facebook page. So thank you to people who are joining us tonight. معذرت از اینکه نتونستیم سر وقت لایف بریم چون که کم مشکلات های تکنیکی بود. خیلی پیچیده بود. All right, so basically tonight, or in this video, we're going to be talking a little bit about some of the visa options for people from Afghanistan. تشکر از اینکه با ما پیوستید. امشب ما در مورد بعضی تغییرات و تبدیلات و اپدیتس در مورد ویزاهای استرالیا صحبت خواهیم کرد. Firstly, we just want to let you know how much we really feel for the Afghan community and other people who are affected by the crisis in Afghanistan. اولا احساسی همدردی میکنیم. دیگه خبر هستیم واقعا که کشور وطن ما افغانستان به این حالت افتادن دیگه و ما غم شریکی میکنیم برای همه ملت افغانستان و میدانیم که کل هموطنای ما دیگه شبا خواب ندارن دیگه ناراحت هستن به خاطر از اینکه کشور دیگه وضع افتاده. So we've been doing everything we can to try and help people to get up-to-date information. It is difficult to get information, and what we're telling you tonight is what we know, and it's based on our understanding. So if there's any mistakes, we apologize in advance. تحولاتی که در افغانستان آمده خود شما متجریان هستین که یک دفعه آمد ناگهانی آمده و از همون خاطر تغییرات در سیستم پالیسی و مهاجرتی استرالیا همچنان یک دفعه آمدن و خیلی همه چیز کم کم اپدیت میشن. دیگه ما تا حالا هر قدر اپدیتی که از طرف اداره مهاجرت یا دولت شده امونا را برای شما میگیم امشب. So the first thing is that there's part of the Australian government, one of the departments is called the Department of Foreign Affairs and Trade. So they have been trying to assist Afghan Australian citizens and Australian permanent residents and also Australian visa holders who are in Afghanistan to be evacuated. وزارت امور خارجه خیلی تلاش دارند در این روزا که کسانی که دارندگان شهروندی استرالیا هستند یا ویزای دائمی دارن یا هر گونه ویزای استرالیا رو داشته باشند دارا باشند و در افغانستان بند مانده باشند گیر مانده باشند کوشش میکنن که اونا را از افغانستان از اون حالت هرچی سریع و زودتر بیرون بکشن و طرف استرالیا بیارن. So they have a 24-hour contact number which is 1300-555-135 if you're calling from Australia.
شماره شما برنت نیست، اما شماره چی هستن؟ وزارت امور خارجه هستن. اگر شما کمک لازم داشتین میتونین که در شماره تماس بگیرین. 24 ساعت فعال هستن برای اینکه کسایی را که شما خبر هستین یا میشناسین که در افغانستان بند ماندن و قصد دارن که طرف استرالیا بیان پیش از اینکه جان اونا در خطر بافتن و اینا، میتونین با اونا بگوین که در شماره تماس بگیرن. اونا با ثبت نام کنن در خود سایت وزارت امور خارجه تا یکی برنامه‌ریزی شود تا اونا از افغانستان خارج شود. So the phone number was 1300 555 135. 1300 555 135. برای شماره تماس وزارت امور خارجه هم 1300 555 135 می باشه. شما همیشه میتونین که از اونا تماس بگیرین و یا از طریق میتونین در وبسایت هم سر بزنین بر معلومات بیشتر برای اینکه چگونه ثبت نام کنین تا اینکه برای برنامه‌ریزی از اینکه شما رو خارج کنن اونا معلومات شما رو دریافت باید بکنن. And if you're calling from outside Australia, it's 61 26 26 133 05. اگر خارج از استرالیا هستین و میخواین که با وزارت امور خارجه در تماس شوین، شما در شماره 61 26 26 133 05 میتونین به تماس شوین. They can also be contacted by SMS, which is 61 42 12 69 080. 61 42 12 69 080. 42 12 69 080. و یا میتونین شما از طریق پیام ارسال بفرستین به شماره 61 42 12 69 08. At the moment, like I said, they're really only trying to help to evacuate Australian citizens, permanent residents, and Australian visa holders. We have, however, been providing the details of Australian visa applicants, for example, people who have applied for partner visas or for child visas. We've been providing their details to DFAT in the hope that they can maybe speed up the processing of their visas. We don't think that they're going to be able to help evacuate those people, but we're trying to do what we can. در کنار از کسایی که دارندگان شهروندی استرالیا را دارنده هستن یا سیتیزن استرالیا هستن یا ویزای استرالیا را دارن که اینا را وزارت امور خارجه از افغانستان بیرون میکنن، با شما تماس بگیرین که بیرون شوین. در کنار از کسایی که کدام ویزایی دارن که درخواستی ویزایی دارن که در پروسس هستن و اونا در موقعیتش هم در افغانستان هستن، دیگه برای مشتری که با ما هستن اونا رو ما معلوماتای درخواستیشون برای وزارت امور خارجه ارسال کردیم. از اونا درخواستی کمک عاجل کردیم تا اینکه کیسای اونا رو هرچی زودتر درش رسیدگی کنن. اما یکی چقدر کمک خواهد شد ما نمیدانیم و ما کوشش خود کردیم تا یکی کسایی که در افغانستان هستن کیسایشان در پروسس هستن بتونه اونا رو از افغانستان خارج کنه یا مثلا کیسایشان هر چیز زودتر فاینال کنه و تمام کنه. The situation in Afghanistan is obviously very volatile. It's changing all the time. We can't give any advice, obviously, about whether you should try to leave or stay if you're in Afghanistan or your family are in Afghanistan. A lot of people have been going to the airports and then not being able to get into the airports because they're being shot at, there's smoke bombs, people being trampled. It's an horrific situation. در مورد این که کسایی که افغانستان هستن و میخواین افغانستان رو ترک کنن به کشور دیگه برن، ما نمیتونیم که معلومات بدیم چون در اونجا نیستیم، وضع خبر نداریم. البته که وضع شما میبینین که خیلی خطرناک هستن و خوب نیستن. کسایی که
طرف ایرپورت میرن یا میدان هوایی میرن، میدان هوایی کابل، به امیدی از اینکه طرف استرالیا بیاین بدون اینکه کدام ویزه استرالیا را دارا باشن، با امید از اینکه بتونن که در هواپیما اونا را راه بدن، طیاره راه بدن تا که اونا بتونن طرف استرالیا بیاین. ما فکر میکنیم که یک کاری اشتباه است، به خاطر از اینکه استرالیا کسانی را که ویزای استرالیا را نداشته باشه یا سیتیزن استرالیا نباشه در هواپیما یا در طیاره بال نمیکنن و نمیارن. اگر شما در این فکر هستین که کدام شاید این کمک کنه، فکر کنیم یک کار اشتباه است و فامیل شما و کسایی که طرف میدان هوایی رجوع میکنه از زحمت میشه، به خاطر از اینکه شما در جریان هستین، دیدین کسایی بودن که در دروازه خود ایرپورت یا میدان هوایی لطکوب شدن، هم از طرف طالبان لطکوب شدن، هم از طرف نیروهایی که در اونجا امنیت را برقرار میگیرن، هم از طرف از اونا آزار اذیت شدن. از همون خاطر پیشنهاد ما ای هستن که فامیل خود در خطر جانی نندازین و کسایی که فقط دارنده ویزا هستن، ویزای استرالیا را دارن، حق دارن که بیاین، فقط همونا طرف میدان هوایی برن. اورم باید با اما رقم که گفتیم با وزارت خارجه شما باید در تماس شوین، اونا با شما در تماس میشن، راهنمایی میکنن که از کجا برین، از کدام دروازه میدان هوایی وارد شوین و بعد چی اتفاق میفته، چی کارا میشه و بعد شما کی میتونین که داخل طیاره شوین تا طرف یا استرالیا بیاین یا حداقل از افغانستان خارج شوین. We are recommending, however, that people in Afghanistan or that you recommend to people in Afghanistan to take photos, good photos, clear photos of or scans with your phone if possible of identity documents, any visa information you have, employment documents, education documents. Send them to yourself by email or send them to someone in Australia, as there might be a risk that they will be having those documents with you will put you at risk. Obviously, entirely your decision. And then, we would suggest that you do delete them from your phone if possible. اگر شما قصد خارج شدن از کشور دارین، برای امنیت جانی خودتان هر قدر مدارک دارین، مدارک تحصیلیتان، مدارک تجربه کاری یا کارتان، امپلایمنت باشن یا هر مدارک که باشه، اونا را اگر اسکن کنین، اگر دسترسی دارین به اسکنر یا پرینتر یا با موبایل میتونین اسکن کنین یا عکسای تمیز بگیرین، اونا سیو کنین پیش خود یا مثلا در ایمیل خود بفرستین یا در ایمیل رفیقات یا فامیل بفرستین تا که برای شما اونجا سیو باشه. اما خودی مدارک را میتونین از موبایل خود اگر کلا دیلیت و پاک کنین خوبتر است و خودی مدارک را با خود نگیرین تا اینکه شما جان شما در خطر نندازن اگر هر وقت میخواین که از افغانستان خارج شوین. Okay, I've just seen we've got about just under 1,000 people watching this at the moment. So yeah, thank you very much to everyone for your interest. Yeah. Okay, so as far as humanitarian visa options, the Australian government every year they have a certain number of visa places that they set aside. So the total number is 13,750. ویزاهای بشردوستانه بریم سری کلا ویزاهای همین 3000 ویزایی که اعلان شده، یک کمی وضاحت برای ویزای 3000 دانه ویزا بدیم. زنگای زیاد آمدن، تماس زیاد گرفتن در دفتر ما که متاسفانه ما نتونستیم جواب بدیم کلی تماس ها را. از این دفعه امین هفته بسیار یک هفته تف بود، بسیار هفته که سخت بود، هم از نگاه روحی و هم از نگاه کاری که زنگا زیاد آمدن و در مورد تغییرات، در مورد از اوضاع افغانستان و در مورد کسایی که از دانشان در افغانستان بنماندن هستن و نگران اونا هستن کاملا قابل قدر است. همون قدر ما هم نگران کل مردم که در افغانستان هستیم، نه تنها اونهایی که
کیس دارن طرف میاین، اونایی که ویزای استرالیا دارن اونا حداقل کمی خوشبخت‌تر هستن نسبت به کسایی که در افغانستان بند ماندن، زیر امارات اسلامی فعلا طالبان زندگی میکنن. واقعا خیلی سخت است و ما امیدوار هستیم که همه در امان باشن. این 3000 ویزایی که پریروز فکر کنم بود که اعلان شد از طرف پرایم منیستر استرالیا اسکات موریسون، 3000 ویزای هیومانیتریان یا بشردوستانه را تخصص دادن برای افغانیا. این به چی معنی است؟ 3000 دانه ویزه جدا نیست، ویزه نیست که تازه آمده باشه، ویزه با سبکلاس جدید نیست، ویزه آسانی که باید باشه نیست. سالانه استرالیا ویزای بشردوستانه از قبلم یالیم همیشه سالانه ویزاهای استرالیا به تعداد 13750 دانه ویزه صادر میکرد و صادر میکنه. البته سال بعض وقتا فرق میکنه، تعدادش گاهی بالا میره گاهی پایین میره، اما فعلا 13750 دانه ویزه سالانه صادر میکنه. برای مهاجرین هستن. برای مهاجرین هستن که از کشور خود، از مهاجرینی که از کشور جنگ زده هستن و در کشور دوم یا سوم اونجا پناهجو هستن. مثلا برای کشور برای افغانیا هستن که در دیگه کشورها مثلا اونا رفتن مهاجر هستن، پناهجو هستن. برای کسایی که اتباع سوریه هستن، عراق هستن، مرقم از اتیوپیا هستن، کشورهای آفریقایی، سودان هستن، چندین کشورهای جنگ زده، اینا که مهاجر شدن. اینمی استرالیا سالانه 13750 دانه ویزا برای ازنا صادر مونه. اینمی 3000 ویزه که اسکات موریسون اعلان کرد برای افغانی است، اینمی 3000 دانه ویزه از بین اینمی 13750 دانه ویزه را فقط اینمی تنات کمک کرده استرالیا. اینمی است که 3000 دانه ویزه فقط گفتم برای افغانیا یک طرفه میریم و برای افغانیا صادر میکنیم، دیگرایش مثلا تقسیم میشه و اینا. این به این معنی نیست که این ویزا خیلی آسان باشه و روند پروسس ویزا، روند ازی درخواستی بدین برای از ویزا مثل ویزاهای بشردوستانه یا هیومانیتریان یا به حساب عامیانه همو دولتی مثل قبل باید پرونده یا کیس انداخته شود، درخواستی پر شود، کیس انداخته شود، تمام چی فرستاده شود و بعد از او کلا پی مراحل شود، پروسس شود، چک شود و بعد از او داده میشه برای کی داده میشه و خودی امگریشن یا اداره مهاجرت تصمیم میگیره در این مورد. کلا این به این معنی نیست که اکثریت کسایی که خصوصا در خارج از استرالیا هستن، مثلا در افغانستان هستن، به این باور هستن. البته بعضیا که ما تماس گرفتن و اینا به این باور هستن که فقط میگه برای 3000 دانه ویزا ما چطور ثبت نام کنیم که هر چه زودتر بگیریم. مثلا فکر میکنن فقط ثبت نام است، نام خود نوشته کنین یا مثلا کمی جزئیات در وبسایت نوشته کنین، صباح دیگه صبحش یا یک هفته بعدش ویزا میاد. نه خیر، همچین چیزی نیست. اون طی مراحلی که ویزاهای هیومانیتریان قبلا میشد باید کیس انداخته شود و پروسس شود و اینا چک میکنن که برای کی اولویت بدن. اولویتی از ویزاهای هیومانیتریان یا بشردوستانه برای کسایی داده میشن که بیشتر از اهل اوناس هستن یا خانم‌ها هستن، خصوصا خانمایی که به سرپرست هستن، مهاجر هستن، در کشور دومی رفتن و برای اطفالی که زیر سن باشن بر از اونا اولویت داده میشن، اونا در اول قرار میگیرن و برای کسایی که از اقوام ماینورتی باشن مثل هزارها بر از اونا اولویت داده میشن. اما در بین اینا بازم رقابت هایی هستن وجود دارن که برای کی اولویت بدن. بیشتر کسایی که مثلا کیسایش قوی تر باشه در اولویت قرار میگیرن. کسایی که از استرالیا اسپانسر دارن یا پروپوزر دارن که اونا را میخواین اسپانسر کنن، رابطه فامیلی اسپانسر کسی که در استرالیا هستن با متقاضیانی که در خارج از استرالیا هستن میخواین بیان، رابطه از اینا هرچی رابطه فامیلی نزدیکتر شده برن، چانسی موفقیت بیشتر شده برن، یعنی به اولویت قرار میگیرن. مثلا اگر کسی بخواین که از طریق برادر خود اسپانسر شود، چانسش به مراتب بیشتر از اینه که کسی از طرف بچه کاکای خود یا بچه مامای خود یا رفیق خود اسپانسر شود. اینا چیزایی هستن که روی جزئیات دیگه هم دارن که او را نمیشه در اینجا گفت. وقتی که کیس انداخته میشه باید او را در نظر گرفت و رویش کار کرد و
فقط پیشنهاد برای شما میکنیم کسایی که در خارج از استرالیا هستن، اگر اسپانسر دارین در استرالیا از طرف اسپانسر شوین، چانس شما بیشتر هستن. So just to go into a little bit more detail now about the different visa types. So the subclasses, there's in the refugee and humanitarian category, it's divided into different subclasses. So, you know, different categories within the category. So I'll go through each of the categories one by one. خود ویزای هیومانیتریان هم کاتگوری مختلف دارن. نه ببخشید، زیر کاتگوری هیومانیتریان هم سب کلاس های مختلف دارن. So the first category is basically there's a couple of different visas that you might be eligible for if you're in Afghanistan, and others that you need to be outside Afghanistan for. بعضی ویزاها هستن که شما میتونید داخل افغانستان باشین که ثبت نام کنین برش، یا درخواستی بدین ثبت نام که فقط خیلی کاری ساده است، و بعضی ویزاها هست که شما باید خارج از افغانستان باشین. بس سب کلاس ها هستن. So the first subclass we'll talk about is subclass 200, which is the refugee visa. So for that one, they can be outside Afghanistan or in Afghanistan, but if they're in Afghanistan, they need to demonstrate that they've been subject to persecution. If they're in Afghanistan, did you say, sorry? Yeah, if they're in Afghanistan. کسایی که میخواین از داخل افغانستان برای ویزای هیومانیتریان اقدام کنن، اونا باید نشان بدن که جانشان خیلی زیاد در خطر هستن. So so it's all very complicated, so we're just going to try and give you the basic information. There's more information available on the Department of Home Affairs' website. چون اینا جزئیات زیاد داره، ما کوشش میکنیم که کلی صحبت کنیم و شما میتونین که معلومات بیشتر در خود وبسایت اداره مهاجرت از اونجا بگیرین. So what we're hoping that the government will do is sometimes they will actually say, okay, there's a certain group of people that we've decided, a certain class of people that are eligible for these visas. So, for example, they did back in Kosovo when there were problems there. So what we're hoping is that the Department of Immigration will actually say, okay, people from this certain group are going to be considered for this visa type. اقسام ویزای ما هم گفتیم زیر کاتگوری هیومانیتریان هم سب کلاس های مختلف دارن و یکی چی کسی میتونه کدام ویزا رو بگیره و اداره مهاجرت وقتی که اپلای میکنی باز همون ویزا رو میتن با همون سب کلاس. Nothing has been announced yet to the best of my knowledge, but we're hoping that with a lot of advocacy, hopefully the government will do this. تا حالی کدام چیزی اعلان نشده، اما با حمایت از کسایی که مدافعین هستن، فعالان هستن، امیدوار هستم که کمک بیشتری بتونن دولت بکنن. So for the other option, the other way to get a subclass 200 visa, if you are the immediate family member of someone who's already got a subclass 200 visa and they come to Australia and then put in an application to propose you to come within the first 5 years of them living here. و ویزای 200 را کسایی هم میتونن بگیرن که کسایی که فامیل اولشان باز در استرالیا با ویزای 200 آمدن و اونا را زیر همون سب کلاس دعوت میکنن، فامیل خودن. Okay, the next category is subclass 201, which is called in-country special humanitarian. ویزای سب کلاس 201 که از داخل خود کشور، همون کشور که از تابع از اون کشور هستین، مثلا افغانستان، میتونین که اپلای کنین. So these visas are usually for people who have been working with the Australian Defence Forces, so with or the Australian Federal Police or the Department of Foreign Affairs or AusAid. And there's some specific information about who is eligible. So it's usually people who have been interpreters or other staff for one of these government departments.
این ویزای سبکلاس 201 بیشتر برای کسایی داده میشن که میتونن از داخل افغانستان تقاضا کنن یا درخواستی بدن، کسایی که با دولت استرالیا همکاری داشته بودن، در هر بخش که همکاری داشته بودن، بر از اونا و جان از اونا بیشتر در خطر هستن. مثلا ترجمانایی که برای نیروهای استرالیایی ترجمانی کرده بودن در افغانستان، ما میتونن از خود افغانستان درخواستی بدن برای ویزای سبکلاس 201. Or again, if one of your immediate family members has been granted a Subclass 201 and then they've come to Australia, they can apply to sponsor you on a Subclass 201 within the first 5 years after they come. And there's a priority process. و کسایی که با ویزای 201 آمدن در استرالیا، اونا میتونن در 5 سال اولی که در استرالیا هستن، در بین از این 5 سال میتونن که برای فامیل اول خود همین ویزای 201 را تقاضا کنن یا درخواستی بدن برشون. Okay, the next subclass we'll talk about is Subclass 202, which is the Global Special Humanitarian. Subclass دیگه از این کاتگوری ویزای هیومانیتریان 202 است. So there's two main options for this. Either you can be sponsored through the community support program, which a lot of people are referring to as the Visa Chilazari. Or you can be sponsored or proposed by another individual or community group or whatever, but not through the program, not through the community support program. برای 202 شما میتونین از دو گزینه داره که درخواستی بدین، یا دو بخش داره خود 202. یکیش همون ویزای Global Special Humanitarian است یا بشردوستانه معمولی که و دیگهش هستن ویزای کمیونیتی سپورت پروگرام یا CSP که هم کم خرجش مخارجش زیادتر است، فیسش زیادتر هستن، اما چانس و شرایطش هم بیشتر هستن، سختتر هستن و هر کس شرایط از او را بتونن که خوبتر پورا کنن، چانسش هم بیشتر هستن برای اینکه ویزا بگیرن. I can see that there's a lot of questions on Facebook. We'll probably keep talking for quite a while to answer as many as possible. So please be patient and we'll try to answer as much as we can. سوالا زیاد شدن، هم از طریق تماسایی که گرفته شدن، هم از طریق کامنت هایی که میبینیم. ما کم صحبت میکنیم، داخل باز یک چند تا سوال اگر فرصت شده انشالله باز میگیریم و جواب میدیم. So with the Subclass 202, people need to be subject to discrimination, substantial discrimination, which amounts to a gross violation of their human rights in Afghanistan, and they need to be living in a country other than Afghanistan. برای سبکلاس 202 کسایی میتونن درخواستی بدن کسایی که اونا علیهشان جانشان در خطر بودن به خاطر تبعیض یا به خاطر نژادشان یا به خاطر زبانشان یا به خاطر از اینکه اونا کارکردشان، امپلایمنتشان که در کشور خود کار کردن و اینا باید در کشور دوم باشن که برای از ویزای سبکلاس 202 درخواستی بدن یا اپلای کنن. But if they're sponsored by someone who an immediate family member who came to Australia on a 202 and then they sponsor them within the first 5 years after arrival, then they can still be in Afghanistan. کسایی که برای ویزای 202 آمدن و برای فامیل اول خود دمو 5 سال اولی که در استرالیا آمدن، اگر برای ویزا درخواستی بدن، فامیل اونا که درخواستی میدن میتونن که داخل افغانستان باشن. So you can see it's all very complicated, but we're trying to just give you the basics. سیستم و ویزاهای استرالیا هم زیاد هستن هم پیچیده هستن و ما کوشش میکنیم هر چیز ساده تر بر شما بگیم و با جزئیات نریم چون که وقت زیاد میگیره خیلی. I forgot to say that this video isn't legal advice. It's just general information. So please get help from a migration agent or immigration lawyer if you need some more assistance. باید یادآور شم که این ویدیو و این لایف که ما میریم فقط محض اطلاع رسانی چی هستن، معلومات هستن و مشاوره نیستن که مشاوره شخصی فکر کنین. اگر خواستین مشاوره بگیرین شما میتونین با
وکلای مهاجرتی یا نماینده های مهاجرتی در تماس شوین و مربوط به کیستان نظر به کیستان مشوره بگیرین که کدام را بهتر هستند. Another subclass is subclass 203, which is called emergency rescue. دیگه سب کلاسش ویزه 203 هستند به نام emergency rescue. Do you want to try and figure out what that would be in Farsi? یا نجاتی emergency یا چه میگه در فارسی عاجل. Okay. So that one you can be inside or outside Afghanistan. Usually though, it's only really for people who are referred to the Australian government by the UNHCR. But people can also apply directly, but usually only a very small number of people get it. Sorry, Joey. این ویزا را شما کسایی که در خارج افغانستان باشند یا در کشور خود باشند، در کشوری که جنگ داده هستند، اینا از هر کشور باشند، چه افغانی باشند چه مثلا عراقی در عراق باشند، اینا میتونن برای ویزا درخواستی بدن اگر که از طرف سازمان ملل پیشنهاد شده باشند برای اداره مهاجرت. اینا میتونن باز در کشور از خود باشند و درخواستی برای ویزا بدن. اما خیلی کسایی که پروفایل بالا دارن، کیسی قوی تر دارن، خیلی جانش زیادتر در خطر هستن میتونن این ویزا رو بگیرن. کلگی میتونن البته درخواستی بدن، اما چانس موفق برای کسایی که کیسایش زیاد قوی نیستن زیاد دیده نمیشن. Because it's extremely difficult to access the UNHCR in Afghanistan and Pakistan and other countries where most Afghan refugees are living, we're trying to find out if they're going to allow more people to be considered for this visa subclass, but we haven't received that information yet from the government. میگه چون که دفتر سازمان ملل زیادتر در افغانستان فعال نیستن، همون رقم در پاکستان و اینا. And I forgot what he said, sorry. Yeah, we're trying to find out from the government about whether or not they're going to accept more people who are self-referred rather than UNHCR endorsed. هنوز معلوم نیست یکی کسایی که پیشنهاد نشدن از طرف سازمان ملل و برای ویزا درخواستی بدن، هنوز معلوم نیست که اونا را چقدر به اولویت اینا میدن، کسایی چقدر قبول میکنن. اما فعلا چانس بسیار پایین است کسایی که از طرف سازمان ملل ریفر نشدن یا پیشنهاد نشدن برای اداره مهاجرت استرالیا. Okay, the next thing to talk about is, with that one, the subclass 203. So again, if somebody from the immediate family has got a 203 and then they sponsor their family within the first 5 years after they arrive, then that's another option. یا کسایی که با مو ویزای 203 آمدن در استرالیا، اونا میتونن مثلا اعضای فامیلی اول خوره دمو 5 سال اول درخواستی بدن برشون. Okay. The next bit is subclass 204, which is called woman at risk. دیگه هم سب کلاسی 204 هستن یا women at risk یا زن در خطر. So this is for females who are subject to persecution or that are registered as being of concern with the UNHCR. اینا برای بیشتر خانمایی میشن که جانشان در خطر هستند در کشور خودشان و از طرف سازمان ملل اینا پروسس میشه یا پیشنهاد میشه. And this is for people who are outside Afghanistan, women who are outside Afghanistan. And the same thing, if someone has got a 204 and then they apply to sponsor their immediate family within 5 years post-arrival, then that's an option too, potentially. هم خارج از کشور درخواستی داده میشه برشان و همچنان کسایی که دارندگان ویزا هستن میتونن برای اعضای فامیل خود 5 سال اول درخواستی بدن. And if their husband goes missing and they're missing at the time that they put the application in and then later the husband is found, that should be okay for the wife potentially sponsoring them in the future. But if some people say that their husband's dead and then later they say that he's alive, and so there is a sponsorship
bar, or they're blocked basically for applying to sponsor that person for 5 years. But that's again very complicated and something to actually get proper advice about if that's something to do with your circumstances. کسایی که فامیل اول خود دارندگان از ویزا هستن میتونن فامیل اول خود ما رو هم گفتیم اسپانسر میتونن. اما مثلا اگر که اونا وقتی که خودشان متقاضی بودن و کیسشون پروسس بودن در جریان یا شوهرشان مفقود بودن، بعد اینجا که آمدن اگر شوهرشان پیدا شده باشن میتونن از درخواستی بدن. اما کسایی که مثلا شوهرشان گفته که فوت شده بوده، بعد اینجا آمده دیده که شوهرش هست و میخواد درخواستی بده، بر از او یک چیزی هستن که باید شما نظر دمو شرایط خود باید پیش از اینکه اقدام کنین از وکلا یا نماینده‌های مهاجرت مشاوره بگیرین. Did you say about the 5-year block, Ben? و تا 5 سال هم اونا بلاک هستن یا نمیتونن که درخواستی بدن بر از اونا. Okay, so basically with humanitarian visas, if you've got a proposer or a sponsor, then the application is lodged in Australia. If you don't have a proposer or sponsor, then the application is usually lodged outside Australia at one of the embassies, Australian embassies. خلاصه این که برای ویزای هیومانیتریان یا بشردوستانه اگر شما موکل یا پروپوزر یا اسپانسر داخل استرالیا دارین، میتونن که اونا میتونن که داخل استرالیا برای شما اقدام کنن، اسپانسر کنن شما را. اگر که ندارین کدام کس را در استرالیا و خود شما میخواین از همونجا با خارج استرالیا اقدام کنین، میتونن که درخواستی خود به یکی از سفارتخانه‌های استرالیا خارج از کشور اونجا بفرستین. So usually for people overseas, so you could do the application, somebody in Australia or another country with access to printing facilities could potentially print the visa application and send it by post to an overseas embassy, for example, Amman in Jordan. بعد از اینکه شما درخواستی خود خارج از کشور استرالیا ارسال کنین، باید شما مثلا از طریق پست اگر انجام میدین باید اپلیکیشن یا درخواستی خود پرینت کنین، تمام چیزا و آماده کنین و در یک سفارتخانه استرالیا خارج از استرالیا مثل عمان و اونجا بفرستین. We are trying to confirm whether or not applications will be accepted by email as well. So we'll put some information on our page as soon as we have that information confirmed. هنوز کنفرم نیست یا معلوم دقیقاً نیست که آیا شما میتونین که خارج از کشور درخواستی خود از طریق ایمیل بفرستین. هرگاهی کنفرم شد معلوم شد ما باز اطلاع رسانی میکنیم. For the Subclass 202, you can do the application on the immigration's website. Bear in mind that you can't put much in the way of attachments, and it is a bit difficult to use, I've found. So usually we prefer to post the application to Sydney. از طریق ایمی اکاونت شما فایل‌های خیلی با سایز بزرگ نمیتونین اونجا بفرستین. از طریق ایمی اکاونت دیگه اگر که درخواستی شما خیلی سایزش بزرگ هستن میتونین اون رو پرینت کنین، از طریق پست بفرستین. در سیدنی خوبتر است. The form that you need to fill in is usually form 842, which you can download from the Immigration Department's website. Make sure that you fill in all of your information and make sure that you put the strongest possible case. There's not much space on the form to actually write your claims for protection. So usually we do a separate attachment detailing the claims for protection. And remember that there's thousands and thousands of people applying for these visas. So you really need to put detailed information and personal information, not just general information about the general security situation. It's got to be about you and what's happened to you personally and what you fear personally. قبل از این باید یادآور شم کسایی که میخواین اطلاعات بگیرن در مورد ویزاهای 3 ساله و 5 ساله کسایی که استرالیا هستن یا در ویزای بریجینگ هستن، روی از این بعد از این میپردازیم ان شاء الله. و یکی
چه تغییراتی آمده نامده رو از این میپردازیم. برمیگردیم به ویزای هیومانیتریان. شما اپلیکیشن وقتی پر میکنین، خانه پوری میکنین، فرم 842 خانه پوری میشه و کوشش کنین که فرم را معلومات های درست اونجا بندازین و کامل بندازین و کیس خود کامل بنویسین و بفرستین. البته باید یادآور شم که کسایی که در خارج از خصوصا در افغانستان هستن، ما شنیدیم البته کسانی هستن که از این فرصت سوء استفاده میکنن، پولای مردم را میگیرن، برای از اینکه میگن که ما کیس شما را میندازیم برای زمین ویزه 3000 استرالیا که اعلان کرده ما ویزه برای شما میگیریم. اونا فقط چی کار میکنه؟ فرم 80 پر میکنه، مثلا میفرسته یا نمیفرسته یا معلوماتش میگیرن و پولایشان میگیرن بدل پر کردن فرم 80 که هیچ تعلق یا بستگی در ای ویزا ندارن. فرم 80 به معنای از این است که شما ویزه هیومانیتریان یا بشردوستانه اقدام کنین. فرم 842 هسته و هم باید درست پر شود. در اونجا خیلی سوالای زیاد هستن، معلومات زیاد هستن که او را به صورت کامل شما بفرستین. اینا فقط پیشنهاد میکنیم که شما از کسایی مشاوره بگیرین یا کمک بگیرین که کیس شما را پر کنه. کسایی که راجستر هستن، نماینده های مهاجرین و وکلایی که در استرالیا هستن مخصوصا و راجستر هستن، از اینا کمک بگیرین برای خانه‌پوری یا سوالایی که در مورد از اینا دارین. و کسایی که در افغانستان هستن، از اونا ما پیشنهاد میکنیم که کمک نگیرین، خوبتر است تا که پول شما هدر نره و یک فرم پر کردن در بدل یک فرم پر کردن او هم که مربوطی ویزای بشردوستانه نمیشه از شما در بدل از پول بگیره. Yeah, so basically immigration, the Department of Home Affairs doesn't charge a fee for any of the refugee and humanitarian visas except if you apply through the community support program, and that's the very expensive one. برای ویزای برای ویزای بشردوستانه دولت فیس نداره و فقط برای ویزای CSP که شما اگر بخواین اقدام کنین یا کمیونیتی سپورت پروگرام او فیس داره. Yeah, we didn't say much about the community support program, but that's basically like a refugee work visa or humanitarian work visa, really. So it's where people who are sponsored by someone here through the community support program comes to a job that's already lined up for them, and they're not eligible to get Centrelink for the first year. Yeah, we've got information in previous videos about that if you're interested in that. درباره ویزای کمیونیتی سپورت پروگرام لازم نمیدانیم که زیاد به جزئیات بپردازیم، به خاطر که در ویدیوهای قبلی پارسال یا پیرسال اینا در مورد از اطلاعات ما دادیم. اگر خواستین در ویزای برای ویزای کمیونیتی سپورت پروگرام معلومات بگیرین با جزئیاتش، میتونین به او ویدیوها بکنین یا به وبسایت خودی اداره مهاجرت رجوع کنین. در اونجا بخوانین که شرایطش چی هستن دقیقاً و چی کسی میتونه اسپانسر کنه، چقدر هزینه داره، چقدر وقت در بر میگیره. People are asking for the phone numbers again for DFAT. Later, after this video is finished, I'll put links to all of the things, or most of the things that we've talked about tonight. کسانی که شماره وزارت امور خارجه را میخواین، ما بعد از این ویدیو شماره ها را باز در پست میکنیم در صفحه فیسبوک. Okay, people are asking about partner visas. So partner visas, again, as you know, unfortunately, partner visas by applications. Sorry, I've got myself in a tangle there. Start again. People from Afghanistan who've applied for partner visas, so Afghan nationals, there were some statistics released recently that showed that the processing times are about double the times for most people from other countries. There is an inquiry into this. There's a lot of advocacy to try and get this to change. The partner visa system is fundamentally broken. But the government has said that it will try and prioritize applications by people who are Afghan nationals stuck in Afghanistan.
ویزای پارتنرم سوال کردن بعضی کسا که معلومات بدین اینا. متاسفانه کسایی که از افغانستان مخصوصا کسایی که با کشتی آمدن اینجا یا بغیر از او هم البته کسایی که سیتیزن هستن یا قانونی آمدن هوایی آمدن برای پارتنر خود یا همسر خود درخواستی دادن، متاسفانه که خیلی طولانی شده پروسس درخواستی های پارتنر و تقریبا 2 برابر شدن. دیگه در مورد از این کارا زیادتر کسایی که در مثلا مدافعین هستن، فعالان هستن، وکلا هستن، نماینده های مهاجرین هستن، فعالیت زیاد وجود داره تا که برای از اینا رسیدگی شود، دادخواهی شود تا که از اینا را زودتر در وقتی که حداقل امگریشن گفتن در وقت در بر میگره پروسس شود. We are hoping that Ministerial Direction 80 will be rescinded. That's the policy that means that applications that are sponsored by people who came by boat are pretty much on hold unless they provide evidence of compassionate and compelling circumstances, there's unreasonable delay, or they become an Australian citizen. So a lot of people are advocating for this policy to change. But there hasn't been any news yet from the government. کسایی که با کشتی آمدن، کسای فامیل خود انداختن یا درخواستی های فامیل خود انداختن، پارتنر ویزا انداختن، خب قانون امیر رقم بوده تا حالا که روی نوبت پروسس میشه. کسایی که وقتر انداخته پروسس میشه و کسایی که سیتیزن نشدن دیرتر انداختن اونا کلا استاپ هستن تا وقتی که نوبتشون به پروسس شود. از وقتی که ما قبل از این فعالیت وجود داشت و مخصوصا دمی هفته وقتی که کشور افغانستان، کشور ما به دست طالبا افتادک، فعالیت ها زیاد شد از طرف وکلای مهاجرین، نماینده های مهاجرین، مدافعین حقوق پناهجویان، فعالان اینا، تا اینکه اینمی قانونی ایمیگریشن که به نام دایرکشن 80 یاد میشه ایرا بردارن و کلا پروسسش شروع کنن. دیگر منتظر از این نباشن که اینا سیتیزن شوند، به خاطر از اینکه جان فامیلشان واقعا در خطر هستن، خصوصا کسایی که در افغانستان هستن و خیلی هم دیر شدن. اما تا حال نتیجه نداده و فعالیت ها وجود داره. انشالله به امید از اینکه نتیجه خوب بتونیم بگیریم و مشکلات همه برطرف شود. Detailed information about how to apply for humanitarian visas. A lot of people are still asking about that. Detailed information about how to apply for humanitarian visas is on the Australian Immigration website, which is www.homeaffairs.gov.au. We'll put that link on later, but yeah, for more information, it goes through step by step and provides a lot of detail. سوالم زیادتر مطرح شدن که چطور برای ویزاهای بشردوستانه درخواستی بدیم یا اپلای کنیم. شما میتونین به وبسایت خودی وزارت ببخشید داره مهاجرت سر بزنین. در اونجا کلا استپ بای استپ گفتن، راهنمایی کردن که چطور درخواستی بدین. And I've forgotten what I was going to say, sorry. For partner visa applicants, the other news is actually for the prospective marriage visa applicants, people who've applied for prospective marriage visas. So if they applied for a visa at least 12 months ago, then they'll be eligible for a travel exemption, potentially. Sorry, I didn't get that. Can you So up until just recently, people who were granted a prospective marriage visa, the government wasn't letting them enter Australia. So the policy has just changed recently, so that if they had applied more than 12 months ago for the prospective marriage visa and has been granted, then they're eligible for a travel exemption, so they can potentially come to Australia.
کسایی که ویزاهای پرسپکتیو مریج ویزا یا نامزادی انداخته بودن و ویزاهای صادر شدن قبلا به خاطر وضعیت کرونا اونا اجازه نداشتن داخل استرالیا بیان، باید اجازه میگرفتن. اگر اجازه اپروف میشد مورد تایید امگریشن قرار میگرفت، بعد از میتونست بیان. فعلا این قانون بدل شدن و کسانی که 12 ماه یا بیشتر شدن که درخواستی دادن و ویزا گرفتن حالا میتونن که در استرالیا سفر کنن با همون ویزای نامزدی. Okay, the next thing we'll talk about is refugees in Indonesia. Sorry, I've got a very itchy nose tonight. I don't know why. So for people who are living in Indonesia as refugees, unfortunately, we haven't heard that there's going to be any changes yet. Or at all, to the policy where people can't, or people generally won't be considered for resettlement in Australia if they arrived after July 2014. So it'd be fantastic if the community, Australian, Afghan, everyone can advocate for this to change, because it's just so unfair. But at the moment, yeah, we haven't heard that that's been changed at all. در مورد مهاجرین یا پناهجویانی که در اندونزی قرار دارن، خیلی سالای متمادی هستن که در اونجا انتظار هستن، واقعا برایشان سخت هستن، بدون کار، بدون حق تحصیل، بدون حق تعلیم، بدون کدام مصروفیت، واقعا خیلی سخت است. اما متاسفانه که تا حالا بازم کدام تغییراتی نامدن. دیگه کسایی که بعد از 14 جولای 2014 در اندونزی رفتن، استرالیا متاسفانه که گفتن که پروسس نمیکنیم و تا حالا معمول قانون مانده. و برای از اینا کسایی که در استرالیا هستن و کلگی اگر بتونن هر چیز زیادتر دادخواهی کنن تا اینکه قانون چنج شود برای از اینا و اینا از بلا تکلیفی بور شود، خیلی خوب میشه. واقعا ما درک میکنیم یکی خیلی سخت است در کشوری مثل اندونزی و بدون هیچ گونه حقی در اونجا سالهای سال بدون از اینکه در سرنوشتشان چی میشه و چی شده و کی ویزا میگیرن نمیگیرن و اینا، واقعا خیلی سخت است. ما کاملا درک میکنیم و ما از همه دعوت میکنیم تا یکی دادی برای از نام زیادتر هرچی بیشتر شود، تا یکی اداره مهاجرت استرالیا در قانون خود تغییراتی بیاره که به نفع از نام باشن و از بلا تکلیفی اونو باشن. Sorry, we're jumping around a little bit, but I just wanted to say for people who've applied for partner visas, and their application is being actively processed, so it's not affected by Direction 80, then some people are applying for visitor visas. Look, the chance of success, is potentially very low, but some people are choosing to do this in the hope that they might be able to come to Australia and then wait for the partner visa to be processed here. Because the policy changed so that before if you applied overseas for a partner visa, then you had to be overseas when the visa was granted, and the same thing if you applied when you're in Australia, then you had to be in Australia when it was granted. But that policy has changed because of the COVID-19 pandemic. So again, it's something that you should talk to a migration agent or immigration lawyer about, or get some advice about for your circumstances. کسایی که برای همسر خود ویزای اسپاوز اپلای کردن یا درخواستی دادن که اونا متاسفانه پیشتر گفتیم که یکم طولانی شده، تقریبا 2 برابر وقت رو گرفتن به خاطر وضعیت کرونایی و اینا. البته اونا میتونن که برای ویزیتر درخواستی بدن، اما چانس زیادی نیستن که ویزیتر ویزا از خود معیار دارن، شرایط دارن که شرایط باید پر کنید تا یک اونها رو ویزا بده. کسایی که مثلا اگر همچین ویزایی بتونن بیاین در استرالیا، قبلا قانونی بود که کسایی که برای ویزای پارتنر اپلای میکردن درخواستی میدادن، اگر آفشور بود باید اونا هم باید آفشور میبودن، یعنی خارج از کشور میبودن تا یکی ویزایشان صادر میشد یا فاینال میشدن. یا به خاطر وضعیت کرونایی قانون تغییر کرده که خوب شده، یعنی مثلا کسایی که
قبلا در اونا در اوورسیز بودن، آفشور اپلیکیشن اپلیکیشن انداختن و درخواست دادن برای ویزای پارتنر و در ویزیتر ویزا اگر اینجا بیاین و میتونن تغییر بدن که امو ویزای درخواستی ویزای پارتنرشون در خود اونشور باشه یا داخل استرالیا پروسس شود. Okay, just to give a little bit of information that we gave before, but just to give it again because people keep asking. The phone number for the if you're calling DFAT, the Department of Foreign Affairs and Trade from in Australia, it's 1300. Do you want to write it down, Joe? 1300 555 135. That's 1300 555 135. If you're outside Australia, it's 6126 261 3305, and the SMS number is 61421 269 080, and their website is www.dfat, which is dfat.gov.au. کسایی که میخواین با وزارت امور خارجه تماس شوند از طریق کسایی که استرالیا هستن با شماره 1300 555 135 در تماس شوند. کسایی که خارج کسایی که خارج از استرالیا هستن میتونن که به شماره 61 26 26 133 05 تماس بگیرن و از طریق SMS هم میتونن تماس بگیرن یا مسیج کنن به شماره 61 42 12 69 08 و با ایمیل آدرس هم میتونن که تماس بگیرن. What was the email address? I was just saying the website is www.dfat.gov.au. شما میتونید به وبسایت وزارت امور خارجه هم تماس شوین، از اونجا معلومات زیادتر بگیرین. www.dfat.gov.au. So just a reminder, the Australian government is really trying to evacuate Australian citizens, permanent residents and Australian visa holders. So if you are one of those people and you need help to be evacuated from Afghanistan, please contact DFAT. و کسایی که در افغانستان هستن میخواین خارج شوند و ویزای استرالیا را دارن یا شهروندی استرالیا را دارن، بازم یادآور میشیم که شما با وزارت امور خارجه تماس شوین تا یکی تصمیم گیری شود و شما را از افغانستان خارج کنند. و کسایی که بازم تاکید میکنیم کسایی که ویزا ندارن تکلیف میشن اگر تا میدان هوایی برن، چون وضعیت افغانستان و خصوصا گردوبری میدان هوایی کابل وضعیت خیلی خراب هستن، ناامنی هستن. ما توصیه میکنیم که به این مورد خیلی دقت کنند. So something very, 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 very important that we've got to tell you about humanitarian visas, or just to reiterate, which means say again, is that there are thousands and thousands and thousands of humanitarian visa applicants, and the number of visas that are granted every year is very, very, very small in comparison to the number of visas available. So it's really important that you don't get your hopes up. A lot of people have got their hopes up. They've heard 3,000 visas for Afghans. Please don't get your hopes up. There will be there'll be 3,000, but 3,000 people out of all of the people who are in need is next to nothing. Okay, I mean 3,000 lives is fantastic, but we just want to be really, really, really clear that thousands of people will not be able to be resettled in Australia, unfortunately. بازم یادآور شویم که ویزاهای بشردوستانه به تعدادی که ویزاها صادر میشه، خصوصا به تعداد 30,000 ویزایی که تازه اعلان برای افغانی‌ها صادر میشن و متقاضیایی که وجود دارن میخواین درخواستی بدن خیلی مراتب خیلی زیادتر و بیشتر از تعداد ویزایی که صادر میشه برای افغانی‌ها هستن. از همون خاطر ما برای کلگی میگیم که
زیاد شانس نیستن. البته میتونین شما درخواستی بدین و کسایی که پیشتر گفتیم اولویت قرار بگیرن اونا رو ویزا میدن و مهاجرین هم خیلی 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 زیاد هستن و باید یادآورم شویم که این ویزا مربوط به کسایی هم میشن که قبلا هم درخواستی دادن برای ویزای بشردوستانه و کیسی از اونا کیسای اونا و درخواستی اونا در پروسس هستن، اینا هم شامل از این میشن. So something that's really important to understand is because of the COVID-19 pandemic, there's pretty much processing of the humanitarian visa or granting of humanitarian visas has pretty much been on hold, right? So there's still about 8,000 people who were granted humanitarian visas before the pandemic started. And unfortunately, those people haven't been given permission, or most of them haven't been given permission to enter Australia yet, right? So there's about 8,000 that are already, you know, in limbo waiting. پروسس ویزای هیومانیتریان هم خیلی طولانی شده از وقتی که این همگیری کرونا همگیر آمدن و کسایی که حتی در جریان کسایش قبل از کرونا تقریبا در تمامی شده بوده، اینترویو شده بودن، مصاحبه شده بودن، کارش تمام شده بودن و در جریان کرونا ویزایشان صادر شدن یا قبل از او صادر شدن نامدن در استرالیا. دیگه هنوز 8,000 نفر فقط دارندگان ویزاهای هیومانیتریان هستند که آمدن نتونستن داخل استرالیا به خاطر از اینکه مرزها بند هستن و کسایی که میاین باید اجازه سفر بگیرن از بوردر فورس و اجازه اگر تایید شد داده شد بعد از اون میتونن و خیلی تعداد کمی موفق شدن که اجازه بگیرن و بیاین و خیلی زیاد ماندن. حدود 8,000 نفر فقط فعلا دارندگان ویزاها هستن ولی خارج از کشور هستن، هنوز نتونستن بیاین. And then imagine there's all of the people that have, you know, lodged the humanitarian visa, refugee and humanitarian visas since the pandemic started as well. So the majority of those are already in the queue. So if the government's only got 13,750 spots available, you know, you can see the reality of the situation. و کسایی که قبل از کرونا هم درخواستی داده بودن اونا در پروسس هستن و فاینال نشدن و اینا هم خیلی به تعداد زیاد هستن. دیگه با تعداد مقایسه با تعداد ویزاهایی که سالانه صادر میشه از 12150 ویزا مقایسه با این یعنی متقاضی‌ها خیلی زیاد هستن که برای ویزا درخواستی دادن و فقط سالانه یعنی 13750 دانه ویزا صادر میشن. So processing is also extremely slow. There's statistics on the Home Affairs website. You can go and have a look that show you the average processing times and things like that. But a lot of applications are taking years. So we just want you to be really realistic that, you know, hopefully the government will be able to help some people, but the majority of people, unfortunately, just won't be able to be resettled or be able to be helped. Sorry, can you just say that? Yeah, I was saying that if you want information about processing times and things, there's lots of information on the Department of Home Affairs website. But the reality is that there's hardly anyone, the very small number who are going to be able to be helped. So we just want people to not get their hopes up. There is some hope, but just be really realistic about this. در مورد وقت در بگیرد شما میتونید در وبسایت خود اداره مهاجرت سر بزنین، اما طولانی هستن. دیگه کسایی که درخواستی برای ویزا هیومانیتریان میدن باید خیلی صبور باشن، وقت زیادتر میگیرن. دیگه کلا تقریبا ویزاهای استرالیا سخت‌تر شدن، شرایطش مدتش طولانی تر شدن. باید خیلی حوصله داشته باشین و صبور باشین تا اینکه درخواستی ها فاینال شود و تمام شود. Okay, hopefully you're finding this interesting and useful, this information. We're sort of feeling like we're talking here. Can you say that please, Joey, just in case they don't understand? مگه که بخشی باشه که ما خیلی زیاد صحبت کردیم و صحبت میکنیم دیگه. Yeah, what if you keep it like as short as possible? All right, we'll keep it as short as possible. We're almost finished. So now let's talk about
TPVs and Chevs. So usually there's about, I think it's around 3,000, just under 4,000 people who are still waiting for a decision on their first TPV or Chev application. در مورد کسایی که برای ویزای 3 ساله و 5 ساله درخواست دادن، کسایی که استرالیا هستن با ویزای بریجینگ، کمتر از تعدادی 4,000 نفر ماندن که هنوز بلا تکلیف هستن یا کسایشون در پروسس هستن، فاینال نشدن، یعنی حتی ویزای 3 ساله و 5 ساله را نتونستن بگیرن یا درخواستیشون فاینال نشدن و این ناظر پروسس هستن. So unfortunately, a lot of people are hoping that permanent visas will be given. Personally, I don't think the government will do that. This government will do that. I really hope I'm wrong though. But yeah, I don't think that this government will give people permanent protection, unfortunately. پریروز اسکات موریسن اعلان کردن که البته از وقتی که خصوصا افغانستان به دست طالبان افتاد، اولی هفته روز یک شنبه بود فکر کنم، که بعد از او فعالیت ها شروع شد برای دادخواهی. کسایی که یکی از کسایی که باید برایشون دادخواهی می شدن به خاطر وضعیت فعلی افغانستان، همین دارندگان ویزاهای 3 ساله و 5 ساله بود که خیلی دادخواهی زیاد شد که اینا را باید دولت ویزای پرمننت یا ویزای دائم بدن. اینا را از بلا تکلیفی بر کنن، ویزای 3 ساله را تمام کنن، 5 ساله را تمام کنن، کلا ویزاهای دائمی بدن و کسایی که ویزای بریجینگ داره اونا هم پروسس میشه ویزاهای دائمی بدن تا اینا بتونن که برای فامیل خود درخواست بدن و از فامیل خود بتونن که اسپانسر کنن. اما خبری که دیروز شنیده شد کلگی را همه را ناامید کردن و وزیر اعظم هم اعلان کرد و گفت که ما این جمله نفرای یا مهاجرین را به هیچ وجه ویزای دائمی نمیدیم، که ناامید کننده بود. و بازم باید یادآور شویم که فعالیت ها وجود دارن برای دادخواهی برای از تعداد کسایی که ویزای 3 ساله 5 ساله یا بریجینگ دارن تا یکی اینا ویزای پرمننت بگیرن. دادخواهی زیاد صورت گرفتن از طرف اما هم گفتیم مدافعین هستن، از طرف کسایی که کمیونیتی ممبرز هستن، کسایی که رهبرای کمیونیتی هستن، کسایی که وکلا هستن، وکلای پارلمان، حتی دادخواهی صورت گرفت که اینا رو باید ویزای دائمی بدن. اما اسکات موریسن تا روز گفتن که نه ما نمیدیم. بازم اینا وجود جریان داره، فعالیت ها وجود جریان داره، دادخواهی ها جریان داره تا یکی ببینیم چی میشن. و یک چیز دیگه ای که این هفته البته اکثریت زنگ زدن و گفتن که کسایی که به خاطر وضعیت فعلی افغانستان، کسایی که دارن ویزای 5 ساله و 3 ساله هستن، اونا میتونن برای فامیل خود درخواست بدن. آیا حقیقت داره یا ما میخوایم که درخواست بدیم و اینا. باید یادآور شد که ویزای کسایی که ویزای موقتی دارن، چه ویزای 3 ساله باشه، 5 ساله پناهندگی باشه یا هر ویزای دیگه، اونا حقی اسپانسر کردن را ندارد برای هیچ کس، نه برای فامیل خود، نه برای فامیل اول خود، نه برای دوست خود، نه برای فامیل دوم، برای هیچ کس نمیتونن، چون خودشان بلا تکلیف هستن. به همون خاطر اینا نمیتونن که اسپانسر کنن. فقط کسایی که ویزای پرمننت دارن یا سیتیزن هستن میتونن کسی دیگر را اسپانسر کنن. و اینا باید بگیم که اینا نمیتونن که کسی را درخواستی بدن، فامیل درخواستی بدن، حتی به خاطر وضعیت فعلی افغانستان. متاسفانه بگیم اگر که این کار میشد، اول باید دولت ویزای دائم میداد تا که اینا قادر به این میشد که اسپانسر شوند، اسپانسر برای فامیل خود شوند، که این صورت نگرفته و دادخواهی ها وجود داره، جریان داره که ببینیم چی میشه. اما کسایی که ویزاهای 3 ساله 5 ساله دارن، برای فامیلشان کسی دیگه ای که ویزای پرمننت داشته باشن یا سیتیزن باشن میتونن درخواستی بدن. باز او هم جزئیات داره که بر از این کار شما باید با وکلای مهاجرت و نماینده های مهاجرت و امگریشن ایجنت تماس بگیرین که چی شرایط داره، چی کسی باید درخواستی بده که چانسش زیادتر شوه و چی کسایی میتونه چانسش زیادتر باشه و کمتر شوه. ولی در کل به خاطر از اینکه ویزاهای 3 ساله دارن شوهرشون یا مثلا اینجا خانمشون ویزای 5 ساله دارن، اینمی خودش هم
چانس موفقیت کیسای فامیلی یا درخواست‌های فامیلی بشردوستانه که انداخته میشه برای از اونا اینا پایین میبرن. میتونین بندازین، اما چانس موفقیت شما باید قبل از اینکه اقدام کنین با وکلا و مهاجرتی ایجنت در تماس شوین و مشاوره بگیرین تا اینکه بهترین گزینه کدام است. البته برای از اونا میتونن که ویزای هیومانیتریان بندازن. خیلی ویزاهای دیگه وجود دارن که اونا کلا کاملا نمیتونن اسپانسر کنن، حتی ویزای کامیونیتی سپورت پروگرام نمیتونن بندازن کسی دیگه باشن که اسپانسر شون. دیگه هیومانیتریان میتونن بندازن، اما با چانس موفقیتی خیلی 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 کم. So, what else did we want to talk about? So, for people who are on TPVs and SHEVs, we have a little bit of good news. Just for people who are on a SHEV. So, people who are looking to meet the pathways, how you need to work for 42 months in a regional area or other designated area. So we've been told by immigration that even if you do 1 day a month in that postcode in that area, that whole month can then count towards the time that you need to spend in those areas. کسایی که دارندگان ویزای 5 ساله هستن یا شف هستن، ما زیاد روی جزئیات نمیریم که 3.5 سال در اطراف برن در اون پست‌کدایی که امگریشن گفتن قرار دادن اونجا برن کار کنن، چی ویزاهایی را میتونن برش درخواستی بدن، چون قبلا در مورد از اینا صحبت شده، یا شما میتونین معلومات از وبسایت بگیرین. فقط این که چیز جدیدی که اگر شما در 1 ماه 1 روز برین در مو پست‌کدی که امگریشن قرار داده کار کنین، اونمو برای 1 ماه هم حساب میشه. و کسایی که یک سوالی دیگه ای که مطرح شده بود در مورد کسایی که گفتن ما قبل از تاریخ 13 آگوست 2012 آمدیم در استرالیا، اما ویزای 3 ساله و 5 ساله داریم، آیا ما میتونیم ویزای دائمی بگیریم یا میتونیم مثلا برای فامیل خود اقدام کنیم؟ که چندین بار سوال شده. جواب برای کسایی هستن که متاسفانه کسایی که قبل از 13 آگوست 2012 در استرالیا آمدن با قایق و کیسشان فاینال نشده بودن یا ویزا نگرفتن، اگر قبل از این تاریخ مثلا اونا درخواستشان فاینال میشدن، به احتمال زیاد اونا ویزای پرمننت یا دائمی میگرفتن 866. اما کسایی که تا وقت ماندن یا رد شد یا طولانی شد یا به خاطر کدام چکینگی مثل کاراکتر چک یا هر چکی دیگه ای که بوده به تعویق افتاده و بعد از 13 آگوست 2012 درخواست اینا تمام شدن و تصمیم گرفته شدن، اینا متاسفانه در کاتگوری کسایی که 3 سال 5 سال باید میگرفت و گرفته قرار گرفتن و اونمو شرایطایی که ویزای دارنده ویزای 3 سال و 5 ساله داره، اونمو شرایط را اونمو کسایی که ویزای 3 سال و 5 ساله که قبل از تاریخ آمده هم می داشته باشه. اینا متاسفانه نمیتونن برای هم گفتیم ویزای موقت هر ویزایی باشن نمیتونن کسی دیگه را اسپانسر کنن از طرف خود. The other news is that there is a new program. To be honest, we don't know much about it yet. We're trying to find out some more about it. It's like a refugee work program, basically. It's called Skilled Refugee Labour Agreement Pilot. So this is a new program that would give 100 visas over the next 2 years to people, and it's basically they come on a work visa, but the requirements that are usually quite high for most work visas are reduced a little bit, given the fact that their circumstances are very different because they're coming as refugees. و کسایی که در مورد ویزای Skilled Refugee Labour Agreement Pilot که ویزای Subclass is it Subclass? It's just it's just Subclass? No, it depends on the work visa. So whichever work visa they end up getting, it'll have a different subclass. But we're not going to go into that tonight. مربوط ویزای کاری میشه یا اسکیل ویزا میشن که سالانه البته 100 تا ویزا زی داده میشه برای 2 سال. دیگه در مورد do you want to provide more information about
this I'll put a link on later, and you can look into that yourselves. آره لینکی از زیر در فیسبوک میندازیم، میتونین بعدا بیشتر روی بخونین و بدانین. Do we take some and some questions. محمد ایمان اصغری در مورد فامیلی ریونین برای کسایی که ویزای 3 سال 5 ساله دارن سوال کردن که جوابش گفتیم که متاسفانه نمیشه. Well, only it's not family reunion, but like we said, just to be clear, your family are not blocked from humanitarian visas, okay? But they need to be eligible, or work visas or some other sort of visa, okay? If they meet the criteria, fantastic. The only visa that they're actually blocked for is the Subclass 202 through the community support program. But that's your immediate family, okay? So people through the CSP, you know, if you've got a married son, for example, or another person from your family, then they might potentially be eligible. You'd have to talk to someone and get some advice about that. But it's important to know that if your family, if you are a chef or TPV holder, your family can apply for visas if they're eligible for them. So it is worthwhile finding out. But if they do apply for refugee or humanitarian visas, they're going to be assessed on their own case, on their own merit, not based on, you know, your situation. Although obviously your visa and why you got your visa will be taken into consideration. But yeah, there are potentially options, but it's going to be very difficult for them. برای دارندگان ویزای 3 ساله و 5 ساله کسایی که میخواین فامیل خود اسپانسر کنن از طریقی، البته ویزاهای دیگه‌ای وجود دارن اگر شرایط از اونها را بتونن فامیل شما پورا کنن، فقط نمیتونن از ویزای CSP بندازین یا کسی دیگه هم حتی نمیتونه اسپانسر کنه و از ویزای بشردوستانه معمولی کسی دیگه میتونه اسپانسر کنه که ویزای پرمننت داشته باشه، اما چانسش بیشتر گفتیم که خیلی متاسفانه پایین است و ویزاهای دیگه مثل ویزاهای کاری، اسکیل ویزا و اینا هم میتونن که اونا درخواستی بدن اگر شرایط از اونا چون کم سخت هستن. نظر در شرایط فامیل خود شما اگر دیدین که قابلیت های زیاد دارن، انگلیسی خیلی خیلی خوب دارن، تجربه کاری خوب دارن و تحصیلات خوب دارن، مدارک معتبر دارن، از کشورهای معتبر دارن، اینا شما میتونین با وکلای مهاجرتی یا نماینده های مهاجرت و امگریشن ایجنت در تماس شوین تا که برای از مشوره بگیرین که کدام ویزایی برای از وجود داره که اسپانسر شوه یا خیر. Yeah, so we've only managed to get one humanitarian visa for the wife and child of a Chev holder, and they had their own strong case. But yeah, it is possible in theory, but it's extremely difficult. ویزای هیومانیتریان خیلی شانسش کم است، حالا البته ما تونستیم که ویزا بگیریم برای فامیلش و بستگی در شرایط خودش خاص خود دارن، کیسش باید خیلی خیلی قوی باشه و کسایی که اسپانسر میکنه رابطه فامیلی نزدیک داشته باشه بغیر از شوهرشان یا خانمشان. So the important thing to understand basically is that there are humanitarian visas, there are work visas, there are different visas, but the thing to understand is that there are so many thousands, tens of thousands more people who are applying, particularly for the humanitarian visas anyway, for them than there are visas available. So we just want to, you know, not create any false hope in anybody because a lot of people won't be able to be resettled. If people can work towards becoming eligible for a work visa or something else than a humanitarian visa, then that would be ideal in many circumstances. Sorry, I totally forgot what you said at the beginning. What was I saying? I was saying, basically we just don't want to give anybody false hope because the number of visas available, you know, there's
tens of thousands of people applying for, around a very small number of visas. Is that for humanitarian? And that work visas, if they can apply for a work visa, a skilled visa, or a business visa, we know that those documents are, those visas are very hard for a lot of Afghans because of the documents and because of your circumstances. But definitely don't just focus on humanitarian. Try and find out about as many options as possible. ویزای هیومانیتریان چانسی کمتر رو داره چون تقاضای زیادی داره. بعد شما اگر میخواین که در مورد دیگه ویزاها هم تلاش کنین و ببینین که اگر شرایطش فامیل شما شرایطی از ویزاها رو میتونه که پوره کنه از طریقی بغیر از هیومانیتریان، چون تقاضا کنین داخل زیاد دارن و به تعدادی از که سالانه از ویزای هیومانیتریان صادر میشه متقاضی خیلی زیاد است و چانس بسیار کم است. یک نفر نام لیو سام پرسیدن در مورد direction 72. So direction 72 سام با direction 80 فعلا direction 80 است که چنج شده با direction 80 که پیشتر صحبت کردیم روی از اونا در مورد کسایی که کسای فامیلشان در سر متاثر شدن از این و طولانی تر شدن. So, we recommend that if your family's partner visa application or the child visa or, if that's been affected by Ministerial Direction 80, then we recommend you trying to request for the application to be reprioritized based on the circumstances in Afghanistan. Basically get some advice from somebody about your particular circumstances. But if your family are in Afghanistan and they've been affected by this the recent events, obviously, then that might be potentially compassionate and compelling circumstances that might get the application actively processed. کسایی که درخواستی فامیلشان اسپاوز ویزا عدم قانون دایرکشن 80 خوردن نظر به وضعیت فعلی افغانستان، شما با وکیل خود یا امگریشن خود تماس کنید تا که بتونن بر شما دادخواهی کنن و کسایی که خصوصا در افغانستان هستن تا یک جانشین بیشتر بتونن زودتر از افغانستان خارج شوند. امور هم که ما گفتیم دادخواهی وجود دارن، فعالیت ها وجود دارن تا اینکه بتونیم برای از اونها کمکی باشیم، اما یکی چقدر کمک میتونه شود امور بشه. Somebody was asking if a subclass 200 subclass 600 visitor visa converts to a permanent visa. No, you'd have to apply for, you'd have to be eligible for a permanent visa. That's not a pathway type visa. کسایی نفر سوال کردن از ویزای 600 که خودش تغییر میکنه به ویزای پرمننت و اینا. ویزای 600 هم ویزای ویزیتر ویزا است که اینجا که آمدن اونا باید ببینن که خود ویزا تغییر نمیکنه برای کدام ویزای 5 ساله باشن ویزای پرمننت، اما باید شما ببینین که کدام ویزا رو میتونین برش اپلای کنین و چی شرطی داره خود ویزیتر ویزایی که گرفتین، آیا کدام شرطی داره نداره، نظر دهید. You finished? Okay, we're tired now. All right, so we hope that has been helpful for you. We know we haven't been able to answer all your questions, but we'll post this video on our page, and then you can watch it again. We'll also put some information on our website with some links for the things that we talked about. امیدوارم که مفید واقع شده باشه این لایف و پوزیش میخوایم از یکی سوالای کلگی را گرفته نتونستیم و جواب ده نتونستیم و بعضی معلومات را ما در صفحه فیسبوک هم میمانیم. البته باید یادآور شویم بازم که به خاطر وضعیت فعلی افغانستان دادخواهی ها وجود دارن برای کل قشر مهاجرین، کسایی که ویزای 3 ساله دارن، 5 ساله دارن، کسایی که کیسای فامیلشون در پروسس هستن، فامیلشون در افغانستان هستن، در معرض خطر هستن، کسایی که در دیگر کشورها مهاجر هستن مثل اندونزی و مالزی و اینا. هرچی قانون آسان‌تر شوه و تا اینکه اینا از بلا تکلیفی بور شوند و در کشور در استرالیا البته
هر چه زودتر ساکن شوند. دادخواهی وجود دارد برای هر قشر مهاجرین تا که ببینیم که دولت فعلی استرالیا زیادتر خلاصه این که زیاد راضی نیستند زیاد کمک کنند مهاجرین را. شما در جریان هستین که آمریکا، کانادا خیلی کمک زیاد شد، اما اسکات موریسون خودش پریروز گفت ما به او را نمیریم، ما کمک، خلاصه این گفت ما کمک نمیکنیم زیاد. فقط اون 3000 ویزا هم که بر شما توضیح دادیم که چیزی کمکی نیست. از او پیش هم مثلا ویزاهای هیومانیتریان اینا صادر میکردن، تعداد ویزای هیومانیتریان سالانه را زیاد نکردن، اونم فقط 3000 از بین اون تعداد 13750 دانه سالانه ویزا که سالانه صادر میکنن فقط اونها رو جدا کردن، گفتن ما مهاجرین افغانی رو میدیم. چندان کمک زیاد نیست، بازم دادخواهی وجود داره. به امید از اینکه تغییرات زیاد و خوبتر برای کل قشر مهاجرین صورت بگیره. So thank you all for joining us. We hope that this information has been useful, and we sincerely hope that we sincerely hope the best for your community, because it's just heartbreaking what's happening, and we're doing the best we can to try and support you. آره، من نهایت کوشش خدا میکنیم. نهایت کوشش خدا میکنیم انشالله که کلگی در امن باشن، در امان باشن، مخصوصا کسایی که در خارج در داخل افغانستان هستند در وضعیت بسیار خطرناک وجود دارن. دیگه ببینیم که در امان باشین. خلاصه چیزی گفتنی زیاد نداریم، کلگی درد داره، کلگی رنج داره به خاطر وضعیت فعلی افغانستان، به خاطر کل ملت افغانستان که یک دفعه خیانت صورت گرفت. تشکر از شما. شب خوش. Okay, خداحافظ. How do I end it, Kate, or from the Zoom or from the Facebook, in order not to be deleted? Oh, I'm not sure actually. Or from the Zoom or from the Facebook, in order not to be deleted? I'm not sure actually. We'll just keep right. I will. We'll just keep from the Zoom or from the Facebook, no, here and all meeting. Hope. Someone's saying record Zoom ولا stop أول. Okay. تشكر علي رزا محبي برايكم أكشن. Are we still live or not? This will be very funny if I'm still sitting here talking to myself. You're welcome, everybody. Thank you so much for your messages. Oh, we're still live. Okay, I'm still talking to myself. Oh no. Oh, well, maybe I can answer some questions then. People were asking about child visas. Yeah, child visas are still being processed, but yeah, they have been affected by Direction 80, a lot of them. Oh, someone says you're lying. How rude.
I don't know how to get out of this now. Imagine I'm going to be stuck. I'm going to be stuck on this Facebook Live forever. Okay, can we sponsor our family from Afghanistan who's worked with American forces? For American, well, you know, probably best to see if the American government is able to help them in any way. But definitely, yeah, they definitely would, well, they potentially would be eligible for a humanitarian visa. So yeah, definitely look into humanitarian visa options for them. Depending on their work experience, they might be eligible for some other sort of visas though. So maybe look into that. Someone keeps writing 602. I don't know what 602 means. What happens if you applied and got rejected? Can you apply again? It depends what you've applied for and why the visa application was refused. So if it was refused because you lied about something, then obviously that's a big problem. If it was refused because unfortunately there were so many applications and it was for a humanitarian visa and you weren't able to be granted a visa, then yes, you can apply again. But usually if your circumstances have changed a lot, there usually needs to be significant changes. I'm not going to give my actual phone number on here because a million people will call me. Am I working tomorrow? A little bit, yes. If you want to get in touch with us, I'll put some contact details on our website, but generally if people can contact us by email is usually best, but if you're going to contact and just say, I'm in Afghanistan, I'm in danger, it's going to be very difficult for us to help you directly. It's really good for you to do as much of your own research as possible, and we'll give you as many resources as possible. If you've got family members in Australia, please ask them to contact us and they can, and then it's easier for us to help them. Can ICRC staff apply for skilled visa? Potentially, if they're eligible, yeah, look at the criteria. Can we access this video later on? Hopefully. I don't know what Jawed's doing. He's disappears. Oh, Jawed Fararkat. Tanha mandam. From where should I post the visa, online or through post? I'm gonna find out more about that and let you know. What are your other questions? I applied for my child and wife back in 2015. They're in Pakistan. Do I bring them now? I presume you've already lodged a visa application for them, or if not, then you should consider doing so. Yes. I am an EN. How can I become a PR? Oh, I don't quite know. You'd have to get information direct to your circumstances. Joe would run away like Ashraf Ghani. Afarin! Yeah, that's good. I'm a permanent resident. My family are now in Iran. Can I apply for a visa to bring them here? Potentially, if they're eligible. So you'd have to figure out which visa they're eligible for. Tanhamandi, yes, I have. What else? He's left me here by myself. This is so funny. I used to work with ADF forces in Afghanistan and in Australia right now. How can we bring our families to Australia because of our families are in great danger? So yeah, contact the Australian Defence Forces, see what support they can provide, and then depending on which visa you came on, then you could potentially be able to